در جلسه زیر کمیته خاورمیانه و شمال آفریقای مجلس نمایندگان آمریکا که به ریاست ایلیانا روزلهتینن برگزار شد، دیوید ساترفیلد از دستیاران وزیر خارجه آمریکا در امور خاور نزدیک به نقش شرورانه رژیم ایران پرداخت. دیوید ساترفیلد گفت نقش شرورانه رژیم ایران حمایت آن از شبه نظامیان و گروه های تروریستی، توسعه و تکثیر موشک‌های بالستیکی منطقه را بی‌ثبات و متحدان ما را تهدید می‌کند. او اضافه کرد به دنبال تصمیم دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا در رابطه با برجام و با اجرای استراتژی جامع، ما امکان مقابله با نفوذ منطقه‌ای رژیم ایران و تقویت امنیت آمریکا و منطقه را پیدا کردیم. ما با متحدانمان یک ارزیابی مشترک داریم که رژیم ایران تهدیدی برای امنیت مشترک ما و برای امنیت بین‌المللی است و باید مشترکاً و سریعاً بدان پاسخ دهیم. دیوید ساترفیلد اعلام کرد سربازان آمریکایی در سوریه تنها برای نابودی داعش حضور ندارند، بلکه برای جلوگیری از نفوذ رژیم ایران نیز به این کشور رفتند. این اولین باری است که آمریکا به صراحت اعلام می‌کند رویارویی با رژیم ایران بخشی از سیاست‌ها و ماموریتش در سوریه است. دیوید ساترفیلد با تاکید بر ضرورت اخراج عوامل رژیم ایران از سوریه گفت هدف آمریکا این است که آنها نه تنها از مناطق جنوب سوریه بیرون بروند، بلکه باید از کل سرزمین‌های سوریه بیرون بروند. او افزود سیاست ما در سوریه مهار و عقب راندن رژیم ایران است.